رسول علیه السلام نشسته بود، جنازه ای آورد. جنازه ای را آوردن، وقتی که گذاشتش، حضرت عمر رضی الله عنه خیست گفت که یا رسول الله تصلی علیه، به این مرد نماز نخوان، لا تصلی علیه، فانه رجول فاجر، مرد بسیار بدکاری است، مرد بدکاری، سرش نماز نخوان. فالتفت رسول الله صلی الله علیه و سلم الى الناس، به طرف مردم دید و قال، گفت هل رآه احد منكم على عمل الاسلام، در مابین شما کسی هست که نفر با یکی از کارهای دین دیده باشد، با یکی از کارهای اسلام دیده باشد؟ یک صحابی دست خدا بلند کرد که بلا یا رسول الله، ما ایر دیدم لیلتا یحرس فی سبیل الله، یک شب دیدم که پیرداری دینم یک پیردار بود، ده یک شب پیره میکرد، ایر دیدم. فصل علیه رسول الله صلی الله علیه وسلم، پیغمبر سرش نماز خوند و حث علیه التراب، به دست خودش مبارک خاک سرش انداخت و تشویق کرد دیگران را که خاک سرش بید. بعد روی خود را به طرف صحابه کرد و گفت که ان اصحابک یظنون کانک من اهل النار، دوستایت تو گمان میکنه که تو از اهل آتش هستی. ان اصحابك يظنون انك من اهل النار، که تو از اهل دوزخ هستی. و انا اشهد انك من اهل الجنه، ما گواهی میدم که تو از اهل جنت هستی. بعد روی خود به حضرت عمر کرد، یا عمر اینکه لا تسأل عن اعمال الناس، تو از اعمال مردم پرسان نکو، یا تو پرسیده نمیشی از اعمال مردم، که تو بروی فلانه چی کار میکرد، فلانه چی کار میکرد، تحقیق شروع کنی، سارنوال شدی، تو رو با کارهای مردم چی؟ اینکه لا تسأل عن اعمال الناس، قاضی نشین او برادرها، کل ما و شما قاضی شده. در سر دروازه جنت و دوزخ موتو شده، او را جنت رای کن، او را دوزخ رای کن، او را جنت رای کن، او را دوزخ رای کن، چی والا شما شروع کرده؟ لا تسأل عن اعمال الناس ولكن تسأل عن الفطرة، از فطرت پرسان کن، از فطرت. خب در از نظر علمی ما هر کلمه را که میگیریم، او را که میخواییم که معنایش را بفهمیم، تعریف لغوی داریم، تعریف اصطلاحی داریم که اصطلاح باز به دو بخش تقسیم میشود، اصطلاح شرعی داریم، اصطلاح فنی داریم و اصطلاح عرفی داریم. وقتی که در دین گپ میزنیم، در دین مراد ما از اصطلاح، اصطلاح شرعی است، نه اصطلاح لغوی، نه اصطلاح فنی، نه اصطلاح عرفی. مثلا نماز، صلات معنای لغویش دعا است، نیایش است، ولی وقتی که ما بر خود میگم نماز خوندی، معنایی نیست که ما دعا کردی، معنای شرعی مراد است. یعنی اما عملی که به تکبیر شروع میشه و به تسلیم ختم میشه، می کردی نکردی؟ نماز پیشین خواندی یا نماز صبح خواندی؟ معنا خود دعا نیست، معنا عمل مفهوم شرعی است. پس ارگا ما مفهوم شرعی را میخوایم پیدا بکنیم، چی میکنیم؟ به کتاب الله مراجعه میکنیم، به سنت رسول الله مراجعه میکنیم، به اقوال صحابه مراجعه میکنیم، به اقوال تابعین مراجعه میکنیم، به اقوال تبع تابعین مراجعه میکنیم. ثم یشفی الکذب،
اینجا مراجعه میکنیم. اینجا چی معنا میده؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم با عمر رضی الله عنه میفهمه که ولیکن تسأل عن الفطره، برو از فطرت پرسان کو. رسول الله صلی الله علیه و سلم فطرت در حدیث دیگر تشریح میکنه، کل مولود یولد علی الفطره فأبواه يحودانه او ينصرانه او يمجسانه. هر کسی که به دنیا میاد به فطرت ایمان، به توحید، به یکتاپرستی میاد، پس آن پدرش او را باز مشرک میکنه، یهودی میکنه، نصرانی میکنه، مجوسیش میکنه، محیط سر زو تأثیر میکنه. ورنه بشر در انسان در فطرتش موحد و یکتاپرست است. ولیکن تسأل عن الفطره، ما المعنى؟ رسول الله صلى الله عليه وسلم چی میفرماید؟ من قال لا اله الا الله دخل الجنه، دخل الجنه. وقتی که اینا گفت صحابی استاد میشود، صحابی مبارک حضرت ابوذر غفاری رضی الله عنه و ارضا میفرماید، یا رسول الله و ان سرق و ان زنا، اگر دزدی بکنه، اگر زنا بکند، بازم داخل جنت میشود؟ پیامبر میگه نعم و این سرق و این زنا. بعد طاقتش نشد، باز گفت که و این سرق و این زنا. باز پیامبر خدا گفت که و این سرق و این زنا على رغم انف ابی ذر. کسی که لا اله الا الله گفت داخل جنت میشود، ولو که بر رغم مخالفت ابو ذر، ولو که ابوذر مخالفت بکنه این نفر جنت می رود. رسول الله صلی الله علیه و سلم ارشاد می فرماید من قال لا اله الا الله دخل الجنه. تمثیل دیگری عجیب می کند. مجلسی است، رسول الله صلی الله علیه و سلم نشسته است، صحابه گوش می کردند. پیغمبر علیه السلام نامت خیست ناگهانی. خوب که خیست، داخل شد در یک باغچه، دیر شد، تشویش کردن صحابه کجا شد رسول الله علیه السلام. یکی یک موریگک بود، حضرت ابو هره از امون داخل شد، میبینه که پیامبر علیه السلام با یک چایکی از آب از امون نشسته است و تشویش صحابه را اظهار کرد. پیامبر علیه السلام برش گفت که پیزارای مرا بگی و هر کسی که پیش روی تو آمد برش بگو که من شهد الله اله الا الله و ان محمد رسول الله دخل الجنه. هر کسی که شهادت داد بگو داخل جنت می شود. این مبارک، این پیزارای رسول علیه السلام برش چی میگه؟ این نشانی صحت گفتار، نشانی صحت گفتار که این از زبان ما گرفتی بته. مبارک کم می رود، حضرت عمر پیش رویش میاد، گفت که سمعت رسول الله صلی الله علیه و سلم، از پیغمبر شنیدم کسی که گواهی بدهد نیست معبود بر حق جز الله و محمد فرستاده از او داخل جنت میشد. حضرت عمر دم سینه‌اش میزنه. چی میگه؟ این پیزارایش، گفت نشانی ما است. پیزارایش نشانی ما است. دوستای عزیز، خواهش میکنم از برای خدا، شما چی حالا شروع کردیم؟ چی شروع کرده؟ میش نمیفهمم. یه دین شخصی نکنه، یه دین شخصی نکنه. یکی را کافر میکنه، یکی را مشرک میکنه، یکی را یک چیز میکنه، یکی دی... از این دین بابا اجور کرده. این دین یک بزرگ است، یک عظیم است که هر قدر ما تلاش بکنیم دیگر را داخل جنت شوند، جای ما بالا میرود، جای ما بالا میرود. بدترین عمل در اسلام میفهمین چیست؟ که توسط ما یک کسی دوزخ برود، توسط ما یک کسی از دین دور شود، توسط ما کسی با دین جفا بکند، اسلام بدش بیاید، به خاطر ما، به خاطر اعمال ما. از خاطر قرآن کریم به ما چه توصیه عجیب میکنه؟ میگه بگن ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمین، خدای مرا وسیله گمراهی ستمگران قرار نده که مرا ببینه از اسلام فرار بکنه. این کلان دین، ای عظیم دین،
این قپی شما خورد شد که تمام روز دوزخ روی بکنم. کار ما نیست. یسیرو ولا تعسیرو، بشیرو ولا تنفیرو. نگفته که سختی بکنن، یسیرو. نگفت که تهدیدش بکن، بکن بشیرو. عزیزای ما این دین را بسیار غلط تعبیر میکنیم. کلان دین را آوردیم، بار بار برای شما گفتیم که او عزیزای مذهب دین نیست، مذهب وسیله شناخت دین است. دین کتاب الله و سنت رسول الله است که این سنت رسول الله را خوب بفهمیم، زیبا بفهمیم و زیبا عمل بکنیم. در مذهبت که نباشه چی فکرش سرش میکن؟ بخلاف مذهبت گپ بزنه کجا فکرش میکن؟ بخلاف نظری شخصیت گپ بزنه؟ لا حول ولا قوة الا بالله. این کار نکنین. این دین خدا، دین خدا از دین شخصیتون نیست و جنت هم به اختیارتون نیست، دوزخ رای کردن هم به اختیارتون نیست. مسلمان هم مسلمان بگو، با ایمانش فکر کو. مسلمان دوزخ رایی نکو، کافرش نکو، مشرکش نگو و دعوت، دعوت را درست بکو. ادعو الى سبیل ربک بالحکمت والموعظت الحسن و جادلهم بالتی هی احسن. این دین است. با اخلاق، با پیشانی باز ای کار را بکنه. من متاسف هستم که چرا ماجور نمیشیم، چرا از این خودخواهی های خود نمیشینیم، چرا تعبیر شخصی خود را بر دیگران تحمیل میکنیم، چرا نظری شخصی خود را دین میگوییم، نظری شخصی خود را، تعبیر شخصی خود را کار نکنیم. همه ما و شما مسلمان هستیم، همه ما و شما برادر یک دیگر هستیم. من صلی صلاتنا و استقبل قبلتنا و اکل ذبیحتنا فهو فی ذمت الله. کسی که با قبله ما نماز بخونه، من صلی صلاتنا نماز ما را بخونه، و استقبل قبلتنا با قبله ما نماز بخونه، و اکل ذبیحتنا گوشت حلال مذبوحه ما را بخورد، فهو فی ذمت الله، در ذمه خدا هست. فلا تخیر ذمت الله. ذمه خدا را تو چیکار هستی که مشکنانی و پاریش میکنی؟ خدا او را بنده خود میگه، تو میگه بندیش نیستی. رسول الله میگه امت من است، تو میگه امت من نیست. کار نکنین. اللهم تعالی هم شما را هدایت نسید.